بر روی تربت بی صاحب خود گریستم، ناله کردم تا قیامت. کسی همراه من اشک نافشاند که من بی صاحبم، من بی حمایت. بر روی تربتم فریاد کردم که در ملک غریبی جان سپردم. ز اهل بیت خود دور و مهاجر، نگر هر ساعت و هر لحظه مردم. بر روی تربت بی صاحب خود تبارک خواندم و یاسین سرودم. برای جسم خود خواندم ترانه، اگر چندی که ملا هم نبودم. بر روی تربت تنها و سردم، به یاد میهنم فریاد کردم. کلام آخرین من همین بود، تو را ای تاجیکستان یاد کردم.